مگر کردستان من چه کرده است که هر بار از 4 طرف بر صلیبش میکشند تا یادش نرود چوپیهایش بر زخمهای کودکانش بسته شدند، تا یادش نرود که روی سروین مادرانش هنوز گل آلود است. گناهت چیست ای سرزمینی که یک دم دود از آسمانت قطع نشد؟ نه آن زمانی که جنگل‌های بلوطت را سوزاندند و نه زمانی که درختان چنارت را تبدیل به چوبه اعدام برای مردم بیگناهت کردند. گناهت چیست سرزمین حاصل خیز و بایر شده ام که مینهای در دل خاک کاشته ات منتظر بوسه بر لب داس تنها ناناور خانه است. گناهت چیست سرزمین دلیرانی که با روی گشاده پذیرای هزاران مهمان ناخوانده شدی ولی صاحب خانه هایت زندانی شدند؟ مگر تو چه کرده ای کردستانم که با شنیدن نامت تنها آوارگی و رنج و کشتار و زندان یادمان می آید؟ همان خصوصیاتی که به بلندی تاریخ همراهت بودند. عجب یاران با وفایی داری. تو که دوست نداشتی خون هیچ انسانی را بر خاک سراسر رنجت بریزند، پس این همه گل لاله که سبد از دامانت به غارت برده می شود نشانگر چیست؟ بگو با من از گناهان نکرده‌ای که نو عروسانت را با لچک‌هایشان به گورهایی سپردند که یاد شیرین و شمع در دلهای من زنده بماند. تو را به کدامین گناه متهم کردند که این چنین زانوی غم بغل کرده ای؟ یا این که برای جوانان آوارت دست به زانو نشسته ای که صدای زوزه تیر و ترکش لالایی شبهای کودکیشان بوده است؟ کردستان من، لبخند بزن، سرت را بالا بگیر و به تاریخت افتخار کن، به همان تاریخی که به بلندیش زجر کشیدی و کمر خم نکردی. پاره پاره‌ات کردند ولی زنده ماندی. عجب سرزمینی دارم من که صاحب خانه هایش همه اجاره نشین شدند. تارهای تنبورم را بریدند، به جایش تارهای گیسوان مادرم را به تنبور بستم تا از هر طرف که بنوازم صدای وی سرآمد تمام آهنگهایش باشد. کردستان من، تو که مجلس شادیشان را به عزا تبدیل نکرده بودی، تو که فرزندانشان را ترور نکردی، تو که نانشان را روی ساج خونالود نکردی، تو که پاهایت را بر روی گلیمشان دراز نکردی، پس چرا من مستحق شنیدن صدای زجه مادران چشم به راه و نوعروسان به خانه بخت نرسیده ات هستم؟ کردستانم، تو خوب میدانی با هر زبانی که نوشته شوی برای ما کردستانی دوستت داری.